خوش آمدید دوستان عزیز. در ویدیو براتون نشان میدم که چه رقم ای مووی اپلیکیشن ساده را بسازین و لیست اف مووی را از طریق API فچ کرده و در یوزر نشان بدیم. زمانی که ما هر مووی را اینجا کلیک میکنیم دیتیلش میاد و ریتینگ است، ریلیز دیت است و درباره مووی کمی دیتیل است. میتونیم بک بریم و یک مووی دیگر را از اینجا انتخاب کنیم. خب در این ویدیو میبینیم که همین دو اسکرین که پاپولار مووی است و دیتیل پیج است چه رقم دیزاین کنیم و در ویدیو بعدی همین اپلیکیشن خود امپروو کرده و بعضی فیچرهای دیگه برش اد میکنیم و به خاطر گرفتن لیست اف موویز ما از API استفاده میکنیم و API را که ما استفاده میکنیم در moviedb.org است که کاملا رایگان است و ما براتون نشان میدم که چه رقم این استفاده کنیم و این اپلیکیشن ما را بسازیم. خب اگر در جریان این ویدیو کدام مشکل براتون پیش میشه فقط کامنت کنین، ما در کامنت آن ریپلای میدم و اگر این اولین ویدیوتون است که در این چنل میبینین لایک، سابسکرایب و شیر یادتون نره. خب حالا بیاین ببینیم که چه رقم میتونیم این اپلیکیشن را بسازیم. خب اول میایم در این وبسایت API references از moviedb.org و در اینجا یک اکاونت میسازین. بعد از ساختن اکاونت میاین در قسمت پروفایلتون کلیک میکنین و setting و در setting در این قسمت API دارین. API کلیک کرده و در پایین میاین اینجا API کیتون نشان داده میشه. فقط ما اینجا API کی ضرورت داریم و اکسس کردن از این موویز رایگان میباشه. بعد از اینکه تمام شد میریم در فلاتر پروژه خود. خب اینجا ما یک پروژه جدید میسازم. خب movie_app پروژه ما جور شد. حالا میریم در پاب اسپیک عمل و HTTP پکیج امپورت میکنیم. اینجا کپی میکنیم در قسمت پیست سیو و ایرا کلوز میکنیم. میریم در لیف فولدر در مین اگزمپل ما را مکمل پاک میکنیم. خب اینجا یک فایل میسازیم به خاطر هوم پیج و داخل از این ستفول ویجت و نام از این را کپی میکنیم در من دات و پیستش میکنیم. امپورت سیو. داخل از این سه تا وریبل میسازیم، یکی به خاطر لیست اف موویز، یکی به خاطر ایرور و دیگه به خاطر لودینگ. بعدش دو تا وریبل میسازیم به خاطر API کی و بیس URL. خب بیس URL ما را ایجاد دادیم و API کی را باید بریم از اکانت خود کپی کنیم. دیجا میریم در قسمت پروفایل ما و API کی را از کپی میکنیم و دیجا پیست. بعد از یک متد میسازم به خاطر فچ موویز و در بالا HTTP پکیج خود امپورت میکنیم. خب دیجا یک URL میسازیم به خاطر فچ کردن مووی و در این URL ما پاس میکنیم base URL/movie/popular و API کی مساوی به API کی ما را از اینجا پاس کردیم. لنگویجش انگلیسی و پیج نمبر 1. اگر ما در API داکومنتیشن بریم اینجا میبینیم که ما بسیار اند پوینت های مختلف داریم و در این قسمت مووی لیست است که now playing popular top rated upcoming و اینجا بسیار فیچر هاست که ما میتونیم دیتیلش فچ کنیم. در ویدیو فقط ما پاپولار موویز فچ میکنیم و دیتیلش همچنان نشان میدیم. بعد اساس اپلیکیشن خود امپروو میکنیم و دیگه فیچرها را که میبینیم مفید است به اپلیکیشن خود تطبیق میکنیم. خب فعلا پاپولار مووی اند پوینت استفاده میکنیم ما. اگر شما اینجا کلیک میکنین براتون به دیتیل و پروگرامینگ لنگویج همچنان از هر لنگویجی که شما میخواین را استفاده میکنین و براتون نشان میده که چه رقم میتونین این را فچ کنین. اینجا میبینیم بیس URL است و بعدش say/movie/popular و لنگویج و پیج و همچنان API کی را اقسام پاس کرده. خب میریم در اپلیکیشن ما و بعد از اینکه URL ما را دیفاین کردیم یک ترای کچ متد مندازیم و داخل از این اول http.get URL و به خاطر که await است باید async همچنان بسازیم. بعدش چک میکنیم که status code از 200 است، مطلبش است که دیتا ریتورن کرده و ایرور نداریم و زمانی که ما دیتا می داشته باشیم جیسون دیکود میکنیم که از دارت کانورت پکیج است و پاس میکنیم بهش result.body و بعدش چیزی که از بادی از آمد به دیتا استور میشه و دیتا of results در مووی لیست که در بالا جور کردیم جور میشه و loading false. خب اگر ما امی URL ما را بگیریم یک تست کنیم که آیا ما ریزالت داریم یا نه، این را کپی میکنیم میریم در براوزر ما پیستش میکنیم و بعد از این داریم /movies/API کی مساوی به پیستش میکنیم و اینجا API کی خود برش پاس میکنیم. بعد از او and داریم و پیج نمبر این را انتر کنیم ریزالتش هم میبینیم که پیج نمبر 1 ریزالت. داخل از این ریزالت ما یک لیست داریم که امی لیست ما استور کردیم داخل از این لیست اف موویز ما و در پایین این را میتونیم در گرید ویو یا لیست ویو نشان بدیم. این چیزا رو ما قبلا کار کردیم به خاطر ما کمی به سرعت پیش میرم. اگر ویدیو قبلی HTTP پکیج و لیست ویو گرید ویو ندیدین
من لینک شده پایین میمونم، میتونین ببینین و دوباره در ویدیو ببینین. خب اگر استاتس کد ما 200 نمی باشه ایرور نشان میدیم و ایرور را در ایرور وریبل استور میکنیم و از لودینگ همچنان فالس میکنیم. بعدش در قسمت کچ همچنان ایرور را در ایرور وریبل استور میکنیم و از لودینگ فالس میکنیم. خب حالا در پایین میایم و اسکافولد ما را دیزاین میکنیم. خب در اسکافولد ما داریم اپ بار و تایتلش از پاپولار موویز و در قسمت بادی داریم از لودینگ. زمانی که لودینگ ما ترو از ما سرکولار پروگرس اندیکیتور نشان میدیم و اگر ایرور می داشته باشیم او را در تکست باکس نشان میدیم. در غیر صورت یک گرید ویو جور میکنیم و دیتای ما را داخل گرید ویو نشان میدیم. حالا بیاین که گرید ویو ما را دیزاین کنیم. خب در گرید ویو یک پدینگ دادیم 8 و گرید دیلیگیت ش استفاده کردیم. در اینجا دو ایتم در یک رو می داشته باشیم و ایام اسپیسینگش از اسپیس بین هر ایتم عمودی و افقی و در زیر ازی بیلدر خود تطبیق میکنیم. خب ایتم بیلدر داریم. اول یک لوکال وریبل میسازیم به نام مووی و موویز آف اندکس. موویز در بالا تایپ لیست است و هر ایتم از او را یک توسط اندکس گرفته و داخل لوکال وریبل که مووی است استور میکنیم. حالا امیر استفاده کرده و مووی خود در اسکرین نشان میدیم. خب بعدش ریتورن میکنیم جستجو دیتکتور و داخل از یک چایلد میپرتیم. خب چایلد از را یک کارد ویجت ساختیم و شیپ از را دادیم border radius dot circular 12 که امو چهار اطراف کارد ما را یک کمی راوندد میسازه. بعدش داخل از یک کالم ساختیم. داخل کالم یکی داریم ایمیج و دیگه داریم تایتل. ایمیج هم میبینین که ما با کلیپ آر ریکت ایرا رپ کردیم تا که ایمیج ما را باردرش یا بغلایش بگیره راوندد کنه. این قسمت میبینیم که تاپش ما دادیم سرکولر و به خاطر گرفتن ایمیج همچنان ما ای اند پوینت داریم. قد ایرا پاس میکنیم و مووی را میتیم و اینجا پوستر اندرسکور پت است. ما بریم در وبسایت ما سرچ کنیم پوستر اندرسکور پت. این نام ایمیج است از هر مووی. اگر ما این قسمت ای لینک کپی کنیم و بعد از این سلش میتیم و امی پوستر پت که از ایرا کپی میکنیم که نام ایمیج است. اینجا پیست میکنیم انتر میکنیم میبینیم که امی پوستر هر فیلم بر ما میده و همین قسم ما ایرا در اپلیکیشن خود همچنان تطبیق کردیم. لینک دادیم و مووی را نام ایمیج برش دادیم. بعدش تایتل است. خب آن کلیک ازی ما باید بریم در یک دیتیل پیج. به خاطر از او ما اول میرم در لیو فولدر و اینجا میسازم و اینجا یک استیت فول اپلیکیشن جور میکنم. خب داخل ازی دیتیل پیج ما یک وریبل آف تایپ مپ میسازیم و بعدش ایرا اکسپت میکنیم به حیث پارامیتر. حالا ما مووی را از طریق هوم پیج ما در دیتیل پیج پاس میکنیم و او را دیتیلش به اینجا نشان میدیم. خب بیاین در پایین اسکافولد ما را دیزاین کنیم. بر فعلا چون که این دیتیل پیج ما کلیکبل نیست به خاطر میتونیم ایرا به استیت لیست همچنان تبدیل کنیم. حالا میبینیم که ما اینجا اپ بار جور کردیم و مووی تایتل فقط مووی تایتل چیزی که میباشه امورا به اپ بار تایتل ما نشان میدیم و مووی دیتیل و این دیتیل ما از طریق ای پی آی ما میگیرم. تمامی دیتیلش همینجا من فقط از اینجا گرفته و در اپلیکیشن ما نشان میدم. بعد از این داخل از این یک کالم مندازیم و داخل از این کالم ما براتون یک دیزاین ساده جور میکنم باز براتون تشریح میکنم. اینجا جور کردیم سینگل چایلد اسکرول ویو، داخلش پدینگ دادیم و کالم. داخل کالم اول ایمیج نشان دادیم، بعدش اسپیس، بعدش تایتل مووی و ریتینگش، ریلیز دیت و داخل هم اوورویو. اینا شما میتونین با دلخواه خود اینا دیزاین کنین. فقط اینجا براتون ساده بعضی دیتیلی که مهم است از یک مووی و نشان دادیم و حالا اینا سیو میکنیم و میریم دیتیل پیج خود از طریق هوم پیج کال میکنیم. خب اینجا ما نویگیتور دات پوش جور کردیم و دیتیل پیج خود پاس کردیم و همین مووی که لوکال وریبل است دیش پاس کردیم. اگه شما کانسپت راوتینگ نمیفهمین ما دی هم ویدیو داریم، لینک شده پایین میمونم، میتونین اون رو ببینین و دوباره دی ویدیو بیاین و بفهمین. خب حالا فکر نکنم چیزی باقی مانده باشه، اینا سیو میکنیم و اپلیکیشن ما را در امیولاتور رن میکنیم. خب میبینین که اپلیکیشن ما رن شده و لودینگ است و این به خاطر لودینگ است که ما باز هم یاد ما رفت که فچ مووی را در اینیت استیت ما کال کنیم. میریم در این قسمت اینیت استیت میسازیم و فچ مووی را کال میکنیم. خب اینیت استیت ساختیم و فچ مووی را کال کردیم. حالا اگر اپلیکیشن را ریستارت کنیم میبینیم که لیست آف موویز بر ما فچ کرد و دیگه داریم پاپولار موویز و ای از آخرین مووی هایی که در لیست است و مشهور است و اگر ما هر مووی را کلیک میکنیم در دیتیلش میریم و در قسمت پوستر مووی نشان داده میشه، تایتل مووی، ریتینگ، ریلیز دیت و دیتیلش. خب این بود از این ویدیو ما. اگر تا فعلا کدام مشکل می داشته باشین فقط کامنت کنید، من براتون ریپلای میدم و در ویدیو بعدی امی اپلیکیشن ما را گرفته و بعضی فیچرهای دیگه برش اد میکنیم. خب تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.